و وقتی ببینی میفهمی. اگه الان بهت بگم خراب میشه. من حتی نمیخواهم به ما بگویید. زیرا میزان تفریح ما در کنجکاوی است. میخواستیم همینطور بمانیم. آقا ما سوالی در رابطه با فیلم‌های شما میگذاریم. میدانیم که شما در حال حاضر روی 2 فیلم کار میکنید. لندن، فرار نکن و مرشد عشق باید از الان شروع کند. مرشد عشق من اون رو صدا میزنم فکر میکنم اول شروع شه. خیلی طولانی است. اوه خوب. پس آیا تصمیم گرفته اید که کدام یک را اول انجام میدهید؟ در واقع من هر 2 فیلم را انجام میدهم. امسال. بنابراین امسال ما هر 2 فیلم را ساخته ایم. آیا تیراندازی از گروه عشق اول شروع میشود؟ یا تیراندازی از لندن نی جایگاه شروع میشود؟ در واقع به چند چیز بستگی دارد که در آن بازیگران و نیمه دوم فیلمنامه و تغییرات وجود دارد. هر فیلمی میتواند اول شروع شود. شاید من اول دوست دارم مرشد عشق را شروع کنم. لطفاً همین الان با استاد عشق شروع کنید.